بهش میگفت تو انتخاب آدم فضایی ها هستی. مادرت فضاییه و پدرت زمینی. یه مأموریت داری که باید انجامش بدی و سیارت رو نجات بدی، وگرنه خونوادت میمیرن. حق نداری از الان به بعد به هیچ مردی نزدیک بشی. هر پسری بهت دست بزنه بدن در جا منفجر میشه و تمرکزت فقط و فقط باید روی مأموریت فضاییت باشه. ما توی این پرونده شخصیت مهم زیاد داریم. من تمام تلاشم رو میکنم براتون همه شخصیت ها رو شمرده تعریف کنم تا گیج نشید، اما اگر لازم میدونید و به کاغذ و خودکار دسترسی دارید میتونید یه جا اسامی رو یادداشت کنید تا فراموش نکنید. میخوایم بریم سراغ یک خانواده 5 نفره. یک مادر، یک پدر با 3 دختر. اسم مادر خانواده مریان بود که ما تا انتهای پرونده همون مری صداش میکنیم. پدر خانواده رابرت باب بروبرک بود که ما چون یک رابرت دیگه هم توی پرونده جلوتر داریم، پدر خانواده رو با اسم کوچیکش باب تا انتها صدا میکنیم. خانواده بسیار مذهبی بودن، مدام به کلیسا میرفتن. دختر بزرگ خانواده جن بود، دختر وسطی کرن و دختر آخر سوزن که ما بیشتر در این پرونده با دختر بزرگ خانواده یعنی جن کار داریم. از بین این 3 دختر جن از همه پر انرژی تر و شادابتر بود. جن اولین فرزند خانواده بود، همونطوری که گفتیم 31 جولای سال 62 به دنیا اومد. بسیار دختر اجتماعی بود، با همه اطرافیانش رابطه خوبی داشت، توی کلیسا دوستان زیادی داشت و به معنای واقعی همه دوستش داشتن. این که بهتون میگم خانواده بسیار مذهبی بودن، میخوام یه مقدار بیشتر براتون بازش کنم. یعنی چی؟ نمیشه گفت بهشون خشک مذهب به اصطلاح، یعنی جوری که مثلا عقاید خیلی سفت و سخت داشته باشن، بچه هاشون رو تنبیه کنن روی باورهای مذهبی که دارن. خب ما توی پرونده های جنایی چنین چیزهایی رو زیاد بررسی کردیم. نه اونجوری نبودن، اما مذهب بسیار نقش پررنگی توی زندگیشون داشت. حالتی بودن که بچه ها و پدر و مادر بلا استثنا قبل از خواب دعا می‌کردن، همیشه سر هر وعده غذایی پای میز میشستن، دستای هم رو میگرفتن، چند دقیقه دعا میخوندن و بعد غذاشون رو میخوردن. بسیار توی کلیسای محلشون فعال بودن و سمت‌ها و پوزیشن‌های مختلف رو قبول می‌کردن. خیلی نقش پررنگی داشتن توی کلیسا. تمام اهالی اون کلیسا و محل، افرادی که به کلیسا میرفتن میشناختنشون، روی این خانواده خیلی حساب باز می‌کردن و جوری بود که اگر به هر مشکلی میخوردن توی مسائل، به جای اینکه به متخصص ها رجوع کنن، مثلا به جای اینکه برن سراغ یک تراپیست، میرفتن سراغ اهالی که داخل کلیسا بودن و حالا خیلی مثال های دیگه. حالا چرا دارم در رابطه با نقش پررنگ مذهب و کلیسا رفتن تو زندگی این خانواده براتون میگم؟ چون جلوتر باهاش کار داریم. بریم تا از بقیه اعضای این خانواده بیشتر بدونیم. رابطهشون بسیار با هم رابطه نزدیک و خوبی بود. یعنی مادر و پدر تونسته بودن یک ارتباط خیلی صمیمی بین خودشون و بچه‌ها، دخترها به وجود بیارن. همونطوری که بهتون گفتم هر یک شنبه همیشه میرفتن به کلیسا و این کلیسا رفتن 5 نفری با هم بود. باب صاحب یک گل فروشی بود و مدت‌ها بود که به عنوان یک گل فروش مشغول به کار بود. میشه گفت مغازش رو توی این بازه زمانی که هستیم 40 ساله که داره. همسر باب مری شغلش خانه‌داری بود و از تربیت و وقت گذروندن برای بچه‌هاش بسیار لذت می‌برد. زمان خیلی زیادی رو با دختراش میگذروند. بعد از اونها که باب از سر کار برمیگشت، دخترها رو بغل میکردن، دخترها بهش خیلی خوش آمد میگفتن و معمولا تفریحات مختلف داشتن، مثل پازل درست کردن، مثل پیاده روی. 2 سگ کوچیک هم داشتن. با اون سگ کوچیک، منظورم نژاد کوچیکه، با اون سگ‌ها خیلی وقت میگذروندن و در کل واقعا خانواده بسیار شادی بودن وقتی شما از بیرون نگاهشون میکردین. خواهرها خیلی به هم نزدیک بودن، مثل 3 رفیق. 2 از خواهرها با هم توی یک اتاق مشترک بودن و یه خواهرشون هم
اتاقش جدا بود و خیلی با این موضوع خوب کنار می اومدن، برخلاف خیلی از خواهر برادرها که وقتی اتاق مشترک دارن یک سره میخوان سر مسائل مختلف با هم بحث کنن. نه، اینا اینطوری نبودن. داشتن چنین خانواده‌ای آرزوی خیلی ها بود. توی محله‌ای هم که زندگی میکردن محلشون خیلی امن بود، جوری که اصلا در خونهشون رو قفل نمیکردن. همه توی اون نیبرهود همدیگر رو میشناختن، با هم بسیار معاشرت میکردن و فضا خیلی کوزی و گرم بود. مری مادر خانواده عضو گروه کور کلیسا بود. یه روز که بالای استیج بود و داشت گروه رو اداره میکرد، به پایین استیج نگاه میکنه و یک خانواده‌ای رو توی کلیسا میبینه که قبلا هیچ وقت اونا رو ندیده بود، حالتی که انگار جدید اومده بودن توی اون کلیسا یا حتی توی اون محله. این خانواده یک مادر بود، یک پدر و 5 بچه. مری دیده بود که این خانواده هم داشتن همراه با اون گروه کور آواز میخوندن، دست میزدن، میرقصیدن، شادی میکردن و خب حسابی توجهش جلب میشه. بعد از اینکه آوازشون تموم شد میره پیش این خانواده، خودش رو بهشون معرفی میکنه و بیشتر باهاشون آشنا میشه. اما از همون ابتدا پدر خانواده بود که خیلی نظر مری و بقیه را به خودش جلب کرد. آقایی به نام رابرت برچلد. از نظر مری این زوج از لحاظ اخلاقی و رفتاری خیلی با هم فرق داشتن. ببینید، رابرت یک مرد بسیار دوستانه، مهربون، خونگرم بود. از این شخصیت هایی داشت که تا 2 دقیقه 3 دقیقه صحبت میکرد همه جذبش میشدن. خیلی سخنران ماهری بود و به معنای واقعی خیلی سریع میتونست با بقیه ارتباط بگیره. ولی همسرش خیلی تودار بود، آروم بود و از این شای پرسونالیتی ها داشت. به هر حال مری خیلی از این خانواده خوشش میاد. این خانواده رو توی کلیسا خیلی تحویل میگیره. چندین و چند بار دیگه که هم رو توی کلیسا میبینن. مری بودش که تلاش میکرد این خانواده جدید رو به بقیه اعضا معرفی کنه. فهمیده بود که اینا تازه اومدن به این مکان، به این منطقه، داخل محل جدید هستن. بعد از یه مدت رابرت اونا رو دعوت میکنه به خونهشون، میگه مثلا شماها با ما خیلی صمیمی بودید، ما دوست داریم که به یک شام دعوتتون کنیم. و رفته رفته این 2 خانواده بسیار با هم دیگه صمیمی میشن. رفت و آمدشون 24 با هم بود، بچه هاشون با هم میرفتن مدرسه هاشون هم یکسان بود. بیشتر وقتها رابرت میومد دنبال بچه ها رو میبرد مدرسه. مری با همسر رابرت خیلی تونست ارتباط صمیمی برقرار کنه. خود رابرت و باب خیلی با هم صمیمی و جور شدن و نقاط مشترک هم زیاد داشتن. همیشه حرف داشتن برای زدن، برای بیرون رفتن، وقتشون رو با هم میگذروندن. و در کل تمام اعضای خانواده اولی که براتون تعریف کردم و این خانواده جدید همشون تونسته بودن با هم ارتباط بسیار صمیمی برقرار کنن. بهتون گفتم برخلاف رابرت که خیلی آدم خونگرمی بود، همسرش خیلی خجالتی بود. زیاد صحبت نمی کرد. وقتی میخواست یک کاری انجام بده یا یک تصمیمی بگیره، بلا استثنا وای میساد که اول به رابرت بگه. اگر رابرت اجازه میده تایید میکنه اون تصمیم رو انجام بده. ولی خب خود رابرت اینطوری نبود دیگه. خود رابرت بسیار خونگرم بود. همیشه سعی میکرد که به یک روشی از خانواده مری و باب قدردانی کنه. مثلا یه روز وقتی باب از سر کار برمیگرده خونه، میبینه یه سبد خیلی بزرگ میوه روی میز ناهارخوریشونه. یه کارت هم روش نوشته شده بود. اون کارت رو برمیداره، میبینه که روش نوشته شده این سبد رو با عشق برای شما فرستادم از سمت بی. رابرت رو بی صدا می زدن یا برادر بی، ولی خب من همون رابرت بهتون میگم که قاطی نکنیم اسمها رو. ولی خب این بسکت از سمت رابرت برای باب و خانواده‌اش فرستاده شده بود. باب بعد از اینکه این سبد میوه رو دید، پیش خودش فکر کرد که چقدر رابرت آدم خوبیه، چقدر آدم محترمیه و من چقدر خوشحالم، چقدر ما خانواده خوشبختی هستیم که چنین دوستهایی پیدا کردیم تو خانوادمون. از رابطه رابرت با بچه‌ها و فرزندهای مری و باب میخوام بیشتر براتون بگم. رابرت براشون مثل پدر دوم بود. بسیار به رابرت اعتماد داشتن. همون اندازه که به بچه‌های خودش اهمیت میداد، به این 3 دختر هم اهمیت میداد. همیشه میرفت خونه‌شون، بچه‌ها رو این ور اون ور میبرد به گردش، روی زمین میشستن با هم پازل بازی میکردن یا حالا گیم‌های دیگه. حتی به جن نیکنیم دالی رو داده بود. معادل دالی نمیدونم، مثلا یه چیزی مایه‌های عروسک.
اما رابرت بین این سه تا خواهر با جن رابطه نزدیکتری داشت. اولش یک مقدار این موضوع عجیب به نظر می رسید برای بقیه که خب تو چرا یه ذره فرق میذاری بین سه تا این خواهر و خب با جن وقت بیشتری رو میگذرونی. مثلا خیلی جاها تلاش میکرد که فقط جن رو برای اکتیویتی ها و تفریح های مختلف ببره، یا وقتی که توی خونه بود بیشتر دلش میخواست با جن صحبت کنه. ولی بعد از یک مدت همه این موضوع رو نادیده گرفتن و گفتن که خب رابرت دوست نزدیک ماه، برامون مثل عضو یک خانواده است. به هر حال همونطوری که توی هر خانواده‌ای بعضی از اعضا با بعضیای دیگه صمیمی‌ترن، رابرت هم بین این سه تا دختر با جن تونسته ارتباط صمیمی‌تری نسبت به دو تا دخترای دیگه برقرار کنه. ارتباط صمیمی این دو تا خانواده همچنان ادامه داشت، حتی با هم به تعطیلات میرفتن، وقت خیلی زیادی رو با هم میگذروندن. ببینید حتی انقدر خانواده مری و باب به خانواده رابرت اعتماد داشتن که مثلا یه بار رابرت با همسر و بچه‌هاش می‌خواستن تنها برن سفر، جن رو هم باهاشون فرستادن. همه چیز به معنای واقعی عادی و نرمال بود تو زندگیشون، تا اینکه یه روز رابرت با مری تماس میگیره. رابرت یه روز با مری تماس میگیره و میدونستش که مری گفتیم شغلش خانه‌داری تمام مدت داخل خونه است، بیشتر روز رو توی خونه است و بهش میگه که من خیلی گرسنمه، الان که سر کارم یک مغازه‌ای داشت رابرت و فراموش کردم که برای خودم ناهار بیارم، میتونی برای من ناهار بیاری؟ مری هم میگه آره چرا که نه، حتما. یک ساندویچ درست میکنه براش میبره و بعد از اون تماس‌های رابرت به مری بیشتر و بیشتر میشه، با عنوان این که مثلا دیروز اون ساندویچی که برام آورده بودی خیلی خوشمزه بود، چقدر تو دستپختت عالیه، میشه برای من بازی غذای دیگه بیاری؟ 2-3 روز بعدش دوباره زنگ میزد به مری، من یادم رفت لانچ باکسمو بیارم، میشه باز برام غذا بیاری؟ و این تماس‌ها بیشتر و بیشتر شد. یه جوری شده بود که دیگه برای مری عادت شده بود هر روز بره و واسه رابرت غذا ببره. حالا وقتی من میگم رابرت با مری تماس میگرفت و بهش میگه برام غذا میاری، نه به این خشکی که من الان براتون تعریف کردم، نه، گفتم بهتون شخصیتش بسیار شخصیت خاصی بود. خیلی خوب بلد بود با کلمات بازی کنه، خیلی خوب بلد بود چجوری ذهن آدمها رو حتی دستکاری کنه و با یک بیان خاصی، با ادبیات خاصی حرفهاش رو بیان میکرد. یه جوری مستقیم میرفت تو دل مخاطب، صحبتهاش میشست و مخاطب اصلا نمیتونست بهش نبگه. یه جورایی انگار یه قدرت جادویی داشت توی صحبت کردن. الان 13 ساله که از ازدواج مری با همسرش گذشته. همه چیز بین این زن و شوهر خوبه، اما عالی نیست. یعنی یک مقدار زندگیشون از اون رابطه عشق و عاشقی بینشون در اومده و بیشتر تبدیل شده به وظایف مادر بودن، پدر بودن، سرپرست بودن 3 تا دختر. و ما هم در رابطه با رابرت گفتیم که خیلی شخصیتش کاریزماتیکه. وقتی که با آدم‌ها صحبت میکنه بسیار میتونه ذهنشون رو دستکاری کنه. این قرارهای ناهار وقتی که مری میرفت پیش رابرت خیلی ریز، خیلی یواش یواش، حالتی که حتی خود مری متوجه استارت این رفتارها نشه، تبدیل میشه به لمس کردن دست مری. مثلا دستشو میذاش رو شونش، دستشو میذاش رو پاش، دست مری رو مدت زیادی میگرفت، حرفهای مری رو همیشه تایید میکرد و هی داشت ذهنش رو بیشتر و بیشتر آماده یه سری از حرکت‌هایی که میخواد در آینده بزنه میکرد. مری بدون اینکه متوجه بشه چجوری و کی این احساس توش در رابطه با رابرت به وجود اومده، هر موقع که رابرت رو میدید هیجان زده میشد و خب رابرت هم قطعا متوجه این موضوع شده بود، چون از یه جایی به بعد تعریف و تمجیدهاش رو از مری بیشتر میکرد. مثلا بهش میگفت تو میدونی چقدر زیبایی، میدونی چقدر بدنت زیباست، میدونی چه پاهای زیبایی داری. یه جاهایی نزدیک میشد به مری و در گوشش خیلی آروم زمزمه میکرد که من اگر که همسرم رو چند سال پیش ندیده بودم قطعا تو انتخاب من بودی. حتی یه جا رابرت خیلی
گله میکنه از اینکه رابطهش با همسرش سرده. پیش باب داشت این گله رو میکرد و به باب میگه خوش به حالت مری، خیلی زن جذابیه، تو یک زن جذاب رو توی زندگیت داری، میتونی به مری بگی این جذابیت رو به زن من هم یاد بده. و به باب میگه که زن تو یعنی مری خیلی پاهای جذابی داره. خب این حرف یه ذره عجیبه ولی به هر حال حرفی بود که زده بود. باب هم ذره شاک میشه که پاهای زن من زیباست ولی خب اوکی دیگه، حالا به عنوان یه دوست داری همچین حرفی میزنی. بعدش درخواستش رو قبول میکنه، میگه آره من با مری صحبت میکنم، میگم با همسرت گیل در رابطه با این که چجوری مقدار برای تو جذابتر باشه صحبت کنی. ببینید ما داریم از دهه‌هایی صحبت میکنیم که مرد سالاری توی جامعه بسیار نقش پررنگی داره و وظیفه زنان این بوده که جذاب باشن، زیبا باشن و بتونن همسر خودشون رو، پارتنر خودشون رو از نظر جنسی یا جسمی همه جوره ساپورت و ارضا کنن. این موضوع خیلی نقش پررنگی بود. هیچ کس به قابلیت‌های یک زن توجه نمی کرد. میتونم بگم واقعا بخش خیلی کمی توی جامعه اون زمان فهمیده بودن از آقایون و خب نگاه متفاوتی داشتن، خیلی نادر. هیچ کس نگاه نمی کرد که خب مثلا این زن فلان قابلیت ها رو داره یا فلان تحصیلات رو کرده یا مهارت هاش چیه. همه به این نگاه میکردن که چقدر خوش اندامه، چقدر زیباه، چقدر صورتش قشنگه، چقدر دستاش قشنگه، پاهاش قشنگه و همش ظاهر ظاهر ظاهر. پس برای یک زن خیلی مهم بود که بتونه توی سکس و به قول خودمون توی تخت خواب هم همسرش رو، شوهرش رو راضی نگه داره. و الان رابرت داشت به باب میگفتش که همسر منو نمیتونه راضی نگه داره. تو با زنت مری صحبت میکنی به همسر من یاد بده؟ باب این کارو میکنه. شبش که میرسه خونه با مری صحبت میکنه، بهش این موضوع رو میگه. مری هم یه ذره شاک میشه، میگه که رابرت جلوی تو از پاهای من تعریف کرد، گفته که مثلا پاهام قشنگه. و باب میخنده، میگه آره. میدونید واقعا با خودشون فکر نمیکردن که خب این حرفها شاید یه مقدار خطرناک باشه و همیشه یه سری چیزها عادی نیست بین روابط. فرداش مری میره پیش گیل، همسر رابرت، و بهش میگه که اینطوری من احساس میکنم تو خیلی داری ساده میگردی و یه مقدار باید بیشتر به ظاهر و تیپ خودت اهمیت بدی. با هم بلند میشن، میرن فروشگاه، برای گیل لباس میخره. اون لباس رو وقتی میرسن خونه گیل تنش میکنه. با اشتیاق منتظر بود که رابرت بیاد خونه. رابرت میرسه، همسرش رو میبینه، یه نفس عمیقی میکشه، یه جوری حالتی که خیلی معذبه، میگه آره قشنگ شدی، ولی معلوم بود که کاملا داره فیلم بازی میکنه. همسرش خیلی ناراحت میشه، میره تو اتاق، درو میبنده و مری بهش میگه رابرت چرا اینجوری رفتار کردی؟ ما امروز رفتیم به خاطر تو این لباس ها رو خریدیم، یه ذره از خودت شور و شوق نشون بده. و اونجا رابرت به مری میگه تو نمیتونی همسر من رو عوض کنی، تو نمیتونی همسر من رو تبدیل کنی به خودت. گیل تو نیست. خب یعنی اینکه من تو رو دوست دارم، یعنی اینکه من دوست دارم تو زندگی من باشی. برگردیم دوباره به اون روزهایی که مری هر روز داره برای رابرت ناهار میبره و توی یکی از اون روزا رابرت بهش میگه که مثلا من تو ماشین نشستم، نرو تو مغازه، بیا توی ماشینم ناهارم رو بهم بده. مری هم میره تو ماشین میشینه. در حالی که نشسته بودن و خب داشتن یه حال و احوال پرسی ساده میکردن، رابرت دست مری رو میگیره، بهش میگه که چقدر زیبایی، چقدر تو رو دوست دارم، تو جذاب ترین زنی هستی که من تا به امروز دیدم. و بعد یهو مری رو میبوسه. این بوسیدن تبدیل میشه به ارتباطهای صمیمی عاطفی بیشتر و در نهایت منجر میشه به رابطه جنسی توی ماشین. زمان از دست مری در رفته بود و بعد از اینکه رابطهشون تموم میشه به سرعت از ماشین میاد بیرون. خیلی گیج بود، خیلی ترسیده بود، خیلی استرس داشت. و ببینید ما داریم راجع به یک، دوباره میگم، خانواده بسیار مسیحی مذهبی صحبت میکنیم که توی مذهبشون میگن خیانت یک چیز افتضاحه و اگر شما به پارتنرت مخصوصا به عنوان یک زن خیانت کنی، رفتی طبقه آخر جهنم و از کلیسا طردت میکنن و اصلا خیلی تنبیه‌های بیشتری نسبت به کسی که خب حالا به پارتنرش خیانت میکنه و شاید اون موضوع رو نگه، شاید هم بگه، برای مری در نظر گرفته میشد. خیلی گیج شده بود، به سرعت سوار ماشین خودش میشه، تلاش کرد بعد از اون روز این اتفاق رو فراموش کنه، اما بسیار
از رابرت خوشش اومده بود. واقعا عاشقش شده بود. نمیتونست دست از فکر کردن به رابرت و احساسی که بهش داره برداره. با این حال سعی میکرد برای باب هم همسر خوبی باشه و این احساساتی که به رابرت داره رو ایگنور کنه. اما خب یه درگیری بینش به وجود اومده بود دیگه، یک درگیری که واقعا داشت سخت باهاش مبارزه میکرد و نمیدونست باید چی کار کنه. چند روز بعد از این اتفاق یک اتفاق عجیب دیگه ای میفته. رابرت میره به مغازه گل فروشی باب. خیلی گیج بود، خیلی اعصابش خورد بود، خیلی ناراحت بود و به باب گفتش که یه مقدار به کمک و مشورتت نیاز دارم. میتونی مغازه رو ببندی و بیای مثلا حالا بریم یه مقدار با هم بیرون از مغازه تایم بگذرونیم. باب قبول میکنه، مغازه رو میبنده، سوار ماشین میشن و توی مسیر رابرت به باب گفتش که از همسرم متنفرم، اون اصلا نمیتونه نیازهای منو برطرف کنه و تمام مدت داشت از این چیزها حرف میزد. تمام مدت داشت بد همسرش رو میگفت. با هم میرن یک رستورانی میشینن غذا میخورن. توی اون رستوران هم رابرت تمام مدت داشت میگفت من از زندگیم با همسرم خسته شدم و چنین حرفهایی. شروع میکنه یه مقدار فضا رو با باب صمیمی‌تر کردن، بحث و یه جوری خیلی ریز میندازه وسط که مثلا ما همه رازهای تاریک تو زندگیمون داریم، من خیلی خوشحالم، انقدر به تو صمیمیم، انقدر با تو صمیمیم، انقدر به تو نزدیکم که میتونم تمام مشکلات خصوصی زندگیم رو باهات در میون بذارم. و خب هی داشت باب رو توی اون دوستی میبرد بالا دیگه، داشت جایگاهش رو میبرد بالا که مثلا ببین من انقدر به تو اعتماد دارم شخصی ترین مشکلاتمو که تو تخت بازنم هست و به تو میگم. و بعد به باب میگه که تو چی؟ تو هم به من این اطمینان رو داری؟ باب یه ذره فکر میکنه، میگه ببین نه، فکر نکن فقط تو خیلی آدم مثلا احساس عذاب وجدان نداشته باش که تو آدم بدی هستی، ما هممون یک دورانی، یک چیزهای، خاطرات تاریکی تو زندگیمون داریم ما آدما. رابرت دوباره اونجا خیلی بگم موذیانه، هوشیارانه، زرنگی، نمیدونم واقعا چه کلمه‌ای باید براش به کار برد، به باب میگه که خب مثلا تو چیزهای تاریک توی زندگی چیا هست؟ باب یه ذره منومن میکنه، نمیخواست بگه. از طرفی هم پیش خودش داشت به این فکر میکرد که این آدم خیلی با من صمیمیه، این آدم داره تمام مثلا مشکلات جنسی با همسرش رو هم برای من بیان میکنه و از من مشورت میگیره، بذار منم به این آدم اعتماد کنم، به هر حال دوست خانوادگیمون، ما بچه‌هامون رو پیش هم میذاریم. و شروع میکنه براش تعریف کردن. میگه که من بچه که بودم یک بار با یکی از دوستهای رفیقهای پسرم شروع کردیم چند تا از این مجله های پورنوگرافی و جنسی و اینا رو دیدیم و برای هم خود ارضایی کردیم. من برای دوستم خود ارضایی کردم، اون برای من، ولی خب خیلی سنمون کم بود و من هر روز که میرم کلیسا و یاد این واقعه میافتم از خدا و عیسی مسیح و اینجور شخصیت ها، شروع میکنم طلب بخشش کردن. ولی اینا رو برای تعریف کردم که فکر نکنی فقط تو توی زندگیت مثلا رفتارهای بد داشتی یا آدم بدی هستی، ما همه بت‌های سیاه زیاد داریم. از این صحبت میگذره. رابرت بهش میگه باب خیلی ممنونم که من رو با خودت انقدر صمیمی دونستی که این موضوع رو برام تعریف کردی. شامشون رو میخورن و میشونن تو ماشین که دیگه برگردن دم مغازه باب و رابرت مثلا ماشین خودش رو برداره و بره خونه. به محض اینکه توی ماشین میشینن، رابرت شروع میکنه با باب صحبت کردن راجع به همون خاطره بچگی باب. بهش میگه ببین از تو رستوران که این خاطره رو برام تعریف کردی، من خیلی ذهنم درگیر شده و خیلی دوست دارم که تو این کار رو برای من بکنی. باب یه ذره تعجب میکنه، میگه چه کاری، منظورت چیه؟ میگه خودتو به اون را نزن دیگه، میدونی از چی صحبت میکنم، من اصلا از نظر جنسی توی رابطم با همسرم ارضا نمیشم و چه اشکالی داره؟ تو که یه بار تو بچگی این خود ارضایی کردن برای یک مرد رو انجام دادی، خب الانم برا من انجام بده به عنوان یه دوست، به عنوان یه رفیق. باب وقتی که به رابرت نگاه میکنه میبینه که رابرت دچار برانگیختگی جنسی هم شده. از اون طرف رابرت مدام داشت به باب اصرار هم میکرد، بهش میگفت ببین تو اگر این کار رو برای من بکنی، برای من به اصطلاح جرک آف کنی، ذهنم خیلی آروم میشه و
باب خیلی گیج شده بود، نمیدونست باید چی کار کنه، دلش نمیخواست این کار رو کنه. باب بایسکشوال یا حالا گی نبود، باب استریت بود کاملا. از طرفی هم خیلی دلش برای رابرت سوخته بود، با این دید نگاه میکرد که این مرد بیچاره چقدر توی زندگی جنسیش به مشکل خورده که از منی که دوستشم تقاضا داره که براش خودارضایی کنم تا یک مقدار آروم تر شه. از رابرت اصرار، از باب انکار. رابرت بهش میگفت کامان کمکم کن، این یه چیز خیلی کوچیکه بین خودمون میمونه، اصلا امشب رو فراموش میکنیم. و در نهایت باب قبول کرد که با دستش رابرت رو ارضا کنه. خب حالا بیاید یک مقدار از بیرون به این وضعیت نگاه کنیم، وضعیتی که واقعا عجیب به نظر میرسه. ما رابرتی رو میبینیم که با اعضای این خانواده خیلی دوست شده، خیلی صمیمی شده، همشون متأهلن، رابرت خودش هم متأهله و یک بار تلاش کرده با باب ارتباط جنسی برقرار کنه و یک بار هم با همسر باب یعنی مری ارتباط جنسی برقرار کرده و این در حالیه که مری و باب اصلا خبر ندارن همچین اتفاقهایی برای همسرشون افتاده. یعنی باب داره با این دید به این موضوع نگاه میکنه که من به رابرت کمک کردم که ارضاش اون شب و باید اون موضوع رو خاک کنیم. مری هم داره با این دید نگاه میکنه که من چقدر رابرت رو دوست دارم و رابرت هم همین میزان عشق رو به من داره. دوباره چند روز بزنیم جلو. بعد از اون اتفاق باب یک مقدار احساس کرد که باید از رابرت دور شن. چندین و چند بار به مری گفت و خب برای مری خیلی عجیب بود که چرا باب یهو مثلا رفتارش عوض شده. حتی یه بار رابرت اومد گفت ما میخوایم بریم سفر، بذارید جن با ما بیاد. باب به شدت مخالفت کرد و باب یه جوری شده بود که هی میخواست ارتباطش رو کمرنگ و کمرنگ تر کنه. توی همین بازه زمانی ما هستیم که یه روز رابرت میاد به مری میگه که میخوام جن رو ببرم برای اسب سواری. مری گفتش که نمیدونم، خیلی مطمئن نیستم، جدیداً دیدی باب یه ذره گنده دماغ شده، اخلاقش بد شده، حالا بذار من با باب صحبت میکنم. زنگ میزنه به باب. باب میگه نه به هیچ عنوان، ما امشب تایم بازی پازلمونه و من نمیخوام جن بره برای اسب سواری، میتونه هفته دیگه با رابرت بره. از اون طرف خب مری زنگ میزنه به رابرت، بهش میگه باب موافقت نکرده و رابرت شروع میکنه اصرار کردن که خواهش میکنم بذار من خودم برم جن رو از کلاس موسیقیش، کلاس پیانو میرفت جن، بردارم، بعدش با هم میریم اسب سواری و خیلی زودتر از تایمی که باب برسه خونه من جن رو برمیگردونم به خونه. اینقدر اصرار میکنه، اینقدر میگه. خب شخصیت رابرت رو هم ما تا اینجا باهاش آشنا شدیم دیگه، خیلی میتونه راحت نظر آدم ها رو عوض کنه که مری در نهایت قبول میکنه و میگه باشه اوکی، بعد از کلاس موسیقی جن برو دنبالش، برین اسب سواری و خیلی سریع برگردین لطفاً تا قبل از رسیدن باب. جن میره کلاس پیانو. بعد از کلاس پیانوش رابرت میاد دنبالش. خیلی هیجان زده بود، خیلی خوشحال بود. گفتیم به رابرت به چشم پدر دومش نگاه میکرد و از روزها قبل بابت این برنامه اسب سواری خوشحال بود و هیجان داشت. به محض اینکه میشینه توی ماشین رابرت بهش یک قرص میده. میگه این قرص رو بخور، این قرص برای آلرژی ضد حساسیته، چون ما میخوایم بریم اسب سواری احتمال خیلی زیاد اسب‌ها بهت حساسیت میدن. جن بدون چون و چرا با اعتماد کامل این قرص رو میخوره و چند دقیقه بعد از خوردن این قرص جن بیهوش میشه، چون که اون قرص آلرژی نبود، قرص خواب بود. بعد از اینکه چشماشو باز میکنه هیچی دیگه یادش نبود. تنها چیزی که تو ذهنش بود این بودش که من تو ماشین با رابرت نشسته بودم، قرص خوردم و حالا چشمامو توی یک جایی که نمیشناسم باز کردم. اما ما برای چند دقیقه جن رو همینجا بذاریم و برگردیم به داخل خونه جن پیش پدر و مادرش مری و باب. باب الان از مغازه گل فروشیش اومده خونه و برخلاف قولی که رابرت داده بود که من تا قبل از برگشتن باب جن رو میارم، هنوز نیومدن خونه. باب متوجه این موضوع میشه که جن کجاست. میبینه 2 تا دیگه از بچه‌هاشون هستن اما خبری از جن نیست. از مری میپرسه. مری یه ذره با منومن میگه که رفتن سوارکاری و زود برمیگردن. باب خیلی عصبانی میشه، میگه مگه من نگفتم حق نداره بره، مگه نگفتم هفته دیگه. یه ذره با هم بحث میکنن و الان 1/2 ساعت 3 رو از اون تایمی که باب داده بود گذشته، هنوز برنگشتن و خود مری هم کم کم داره نگران میشه.
ساعت 9 شب شده، هیچ خبری از جن نیست و پیش خودشون فکر میکنن که شاید ماشین رابرت خراب شده و برای همین حالا یه ذره دیر کردن. ما داریم از سال 74 صحبت میکنیم که همه جا تلفن در دسترس نیست. خب تلفن همراه که اصلا نیست، توی تمام خیابون ها تلفن عمومی وجود نداره که مثلا یک نفر بتونه بره و تماس بگیره. یکی دو ساعت دیگه هم میگذره و همچنان خبری از جن نبود. خیلی نگران میشن. اومدن که با پلیس تماس بگیرن. بعد به یه چیزی فکر کردن. گفتن بذار به گیل همسر رابرت زنگ بزنیم. شاید اون خبر داشته باشه. اصلا شاید رفته باشن خونه خود رابرت. این کار رو میکنن، با همسرش تماس میگیرن. همسرش به سرعت خودشو میرسونه خونهشون چند تا خونه اونورتر بود. تلاش میکنه مری و باب رو آروم کنه، بهشون میگه خواهشاً با پلیس تماس نگیرید، شما که رابرت رو میشناسید، اون مثل چشمای خودش از بچه‌های شما مراقبت میکنه. اگر الان با پلیس تماس بگیریم موضوع رو الکی بزرگش کردیم، ممکنه برای رابرت مشکل درست کنن، رابرت ناراحت میشه، رابرت از شما توقع داره که بهش اعتماد داشته باشین و همسرش هم خیلی ذهن اینا رو میبره به سمت دیگه که صبر کنید اینا میرسن. توی این پوینت مری و باب بسیار به رابرت همچنان اعتماد دارن، یعنی اصلا با این فکر الان نگران نشدن که رابرت یک بلایی سر دخترمون آورده، بلکه نگران اینن که نکنه بلایی سر هر دوشون اومده باشه، نکنه مثلا یک کسی بهشون حمله کرده باشه یا یک تصادف بدی کرده باشن. به هر حال فرداش میرسه، یعنی شنبه میشه، هنوز از این دو نفر خبری نبود. با پلیس تماس میگیرن، اما نه تماسی که گزارش مفقودی دخترشون رو بدن. تماس میگیرن و میپرسن که آیا مثلا روز جمعه تصادفی با مشخصات ماشین رابرت ثبت شده یا نه، که اون پلیس میگه که نه، هیچ تصادفی ثبت نشده. باز دوباره وای میستن، روز یک شنبه میرسه، باز هم از جن و رابرت هیچ خبری نمیشه و دیگه روز یک شنبه مری با عصبانیت گوشی رو بر میداره، با پلیس تماس میگیره. الان 2 روزه که از جن خبری نیست، از ناپدید شدنش گذشته و بعد 2 روز دارن به پلیس اطلاع میدن. کاراگاه‌ها به سرعت خودشون رو میرسونن خونه مری و باب. به هر حال ما داریم از گم شدن یک بچه 12 ساله صحبت میکنیم. میان سوالایی میپرسن که بتونن کارشون رو شروع کنن. مری و باب به پلیسا میگن که مثلا مشخصات ماشین رابرت چیا بودش. و من اینجا یک چیزی رو براتون تعریف بکنم. رابرت بجز اون ماشینی که داشت، یه دونه هم ماشین آروی داشت که تا چند روز قبل همسرش هم خبر نداشت از اینکه شوهرش یک آروی داره. ماشین آروی من عکسشو براتون میذارم. از این ماشین تفریحی بزرگاست که جای خواب و آشپزی و دستشویی داره و خیلی ها برای سفر ازش استفاده میکنن. من حالا نمیدونم توی ایرانی ماشین ها رو چی صدا میکنن. همسر رابرت میگه رابرت با ماشین خودش رفته بود دنبال جن، اما خب این ماشین آرویش هم توی پارکینگ نبوده. یعنی الان کارآگاه‌ها باید هم دنبال ماشین زیر پای رابرت باشن، هم اون ماشین آرویه. تمام مدت کارآگاه‌ها سوالایی میپرسیدن مثل این که شماها چیز عجیبی از رابرت دیده بودین؟ رابرت چه جور شخصیتی بود؟ چقدر بهش اعتماد داشتین؟ و مری و باب، اگر که بگم خیلی ساده، احمقانه، نمیدونم چه کلمه‌ای باید براش به کار ببرم که جاج هم نشه، به کارآگاه‌ها جواب میدادن که نه، رابرت خیلی مرد خوبیه، ما مطمئنیم یک اتفاق بدی برای رابرت و جن افتاده. و اینطوری براتون تعریف کنم که کارآگاه‌ها یک پروسه خیلی سختی داشتن تا بتونن به این زن و شوهر حالی کنن که بابا رابرت دخترتون رو دزدیده. یعنی اصلا نمیتونستن باب و مری این موضوع رو قبول کنن. باب و مری به شدت به رابرت اعتماد داشتن. حالا با وجود یه سری ناراحتی هایی که اخیراً از سمت رابرت برای باب پیش اومده بود، بعد از اون شب باب یه ذره بددل شده بود به رابرت، اما باز هم از درون خیلی باور داشت به این که نه، رابرت شاید ذره رفتارش عجیب غریبه اما آدم مورد اعتمادیه. به علاوه این که گفتیم رابرت هم یه رابطه عاطفی با روانشون خیلی بازی کرده.
تمام اینا شرایط رو خیلی پیچیده تر میکنه. برای کارگاه ها عجیب بود که شما 2 روز از دخترتون خبری نیست و صرفاً چون یک نفر دوست خانوادگیتونه که نمیشه گفت حالا آدم خوبیه، چطور انقدر ریلکس دارید با این موضوع برخورد میکنید؟ ریلکس که خیلی ناراحت بودن، ولی منظور به این که چطور انقدر با اعتماد میگید که نه رابرت آدم خوبیه و خب خبر نداشتن از پشت پرده ها دیگه. من دارم برای شما تمام رفتارهای رابرت رو تعریف میکنم. الان 5 روزه که از جن هیچ خبری نیست. ماشین آروی رابرت غیب شده، خودش غیب شده، اون یکی ماشین زیر پاش هم غیب شده و خب تمام اینا داره به کاراگاه‌ها نشون میده که رابرت جن رو دزدیده و مادر و پدر جن، مری و باب، همچنان دارن میگن نه رابرت آدم خوبیه. روز 6 میرسه و پلیس یک ماشین فورد کنار جاده پیدا میکنه. این ماشین فورد کنار جاده رها شده بود، کلید روی ماشین بود، پنجره شکسته بود، خیلی پنجره خونی بود. معلوم بود که مثلا هر کسی که پنجره رو شکسته با یک شیئی نشکونده، با دستش شکونده. این پاشش خون انقدر زیاد بود که حتی روی داشبورد هم ریخته بود. کنار اون فورد یه جای رد تایر ماشین بود که متعلق به همون فورد نبود. این رد فرق میکرد و مشخص بود که رد متعلق به لاستیک های آرویه. حالتی که یعنی اونجا اینا از ماشین پیاده شدن و سوار اون آرویه شدن و رفتن. حتی رد کفش هم وجود داشت که این رد کفش ها با سایز پای رابرت یکی بود. حالا شما صحنه رو تصور کنید. کارآگاه ها اومدن، دارن برای مری و باب همه اینا رو تعریف میکنن، میگن ما ماشین رابرت رو پیدا کردیم، متاسفانه هیچ سرنشینی داخلش نبود و شیشه سمت راننده شکسته شده بود. و تا اینجا مری و باب هنوز باورشون اینه که رابرت خیلی آدم خوبیه. یک اتفاق بدی برای هر دوی اینها افتاده، یا شاید دوتایی با هم رفتن چند روز تعطیلات، حالا حماقت کردن، به ما خبر ندادن، اما همه چیز خوب و ما الکی نگرانیم. تا اینکه اون کارآگاهی که داشت روی این پرونده کار میکرد یه حرفی به مری و باب میزنه. بهشون میگه شیشه ماشین از داخل شکسته شده و نه از بیرون، برای همین پاشش خون تا روی داشبورد هم رفته. و اونجا دیگه مری و باب نتونستن با خودشون این فکر رو بکنن که یه نفر اومده و اینها رو دزدیده، چون صحنه فقط و فقط داشت یه چیز رو میگفت: خود رابرت با دستش شیشه رو، پنجره رو شکونده که مثلا کارآگاه ها رو گول بزنه و بگه یکی ما رو دزدیده، کیدنپینگ اتفاق افتاده، در حالی که اینطور نیست و رابرت فقط داشت تظاهر میکرد به همچین چیزی. خانواده جن خیلی نگرانش بودن. یکی از خواهرای جن وقتی توی اتاق جن رفت، پدرش رو دید که روی تختش نشسته بود و داشت خیلی زیاد گریه میکرد. تا اون روز هیچ وقت پدرش رو اونقدر آشفته با حال بد ندیده بود. از اون طرف کارآگاه‌ها با برادر رابرت تماس میگیرن به امید اینکه شاید برادرش از رابرت خبر داشته باشه. برادر رابرت چیزای خیلی عجیبی در مورد رابرت به کارآگاه‌ها گفتش که من خیلی ارتباط صمیمی با رابرت ندارم، چون که رابرت همیشه از وقتی که کوچیک بود، از وقتی که نوجوان بود، علاقه عجیبی به دخترهای کوچیک و کم سن و سال داشت و حتی وقتی 12 سالش بود مدام به خواهر 6 سالش تجاوز میکرد. برای همین خانواده‌ام با رابرت کلاً قطع ارتباط کردن. برادر رابرت به پلیس گفت که این قضیه گم شدن جن خیلی مشکوکه و حتما پیگیریش کنید. خیلی عامیانه بخوام بگم رابرت یک پدوفایل بزرگه. حالا باز من اینجا برای اینکه بهتر بتونید فضای پرونده رو درک کنید یک پرانتزی باز کنم. ببینید ما تو دهه 70 هستیم و مفهوم و معادل و معنی پدوفایل هنوز جا نیفتاده بین آدم‌ها، نه تنها بین آدم‌های معمولی بلکه بین کاراگاه‌ها و افرادی که شغلشون اینه، کارشون اینه هم هنوز این اصطلاح واقعا جا نیفتاده. یعنی چی؟ یعنی زمانی که با برادر رابرت صحبت کرد پلیس، خیلی براشون عجیب بود که یعنی چی این آدم به دخترهایی که سنشون کمتر گرایش جنسی داره، اصلا مگه میشه همچین چیزی؟ و یه ذره بیشتر تحقیق میکنن، متوجه میشن که رابرت یک روانشناسی داشته. با روانشناس رابرت تماس میگیرن، روانشناسش میاد با پلیس صحبت میکنه و به پلیس میگه که
آره درسته، رابرت یک شخص پدوفایله. یعنی اونجا اولین بار بود که کلمه پدوفایل رو مأمور FBI حتی میشنید. الان پای FBI هم اومده به پروندهشون. و خب این خیلی عجیبه دیگه، یک مأمور FBI نمیدونه پدوفایل یعنی چی، چون این اصطلاح تازه داره جا میفته بین علم روانشناسی. وقتی که میره به خانواده جن یعنی باب و مری میگه که شما میدونستید رابرت چه مشکل روانی داره یا چه بیماری هایی داره، اونا میگن که ما میدونستیم رابرت یه ذره درگیر افسردگیه. به خانواده جن اون مأمور FBI میگه که میدونستید رابرت پدوفایله و خانواده‌اش اینطوری بودن که پدوفایل یعنی چی؟ یه بیماری، یک مشکل روانیه، مثلا یه چیزیه مثل افسردگی، یه چیز به این سادگیه. و اون مأمور FBI حالتی بود که باور کنید منم خودم نمیدونم دقیقا معنیش چی میشه و این خیلی عجیبه. اما چه اتفاقی برای جن افتاده بود؟ بریم سراغ جن. جن چند بار به هوش اومده بود، بعد دوباره از هوش رفته بود. قرصی که خورده بود قرص سنگینی بود. وقتی که برای بار آخر بیدار شد، یه صداهای خیلی عجیبی شنید. یه صدا دقیقاً مثل صدای آدم فضایی ها. این صدا از یک جعبه پخش موسیقی داشت بیرون می اومد و جن اولین بار بود که داشت همچین دستگاهی رو میدید، همچین باکس موسیقی رو میدید. ندیده بود تا به اون زمان. باز هم من اشاره میکنم ما توی دهه 70 هستیم، مثل الان تکنولوژی خیلی پیشرفت نکرده بود. کودک های الان گوشی میگیرن دستشون، لپتاپ دستشون، واسهتون ویندوز عوض میکنن، ولی خب یک کودک 12 ساله توی دهه 70 مخصوصاً یک کسی مثل جن با اون خانواده بسیار مذهبی سنتی که داشت واقعا هیچ ایده‌ای نداشت که این چیه و باور میکنه که این جعبه پخش موسیقی از سمت یک سیاره دیگه فرستاده شده. حالا چه صدایی، چه حرفها و جمله هایی از اون جعبه موسیقی داشت می اومد بیرون؟ اون صدا توی جعبه داشت به جن میگفت تو یک نیمه آدم فضایی هستی، یعنی نصفت انسان نصفت آدم فضاییه. مادرت فضاییه، پدرت انسانه، برای همین اصلا نباید از این به بعد دیگه با پدرت ارتباط صمیمی برقرار کنی، حتی نباید بذاری پدرت دستش رو مثلا به تو بزنه. و جن واقعا این حرفا رو باور میکنه. گفتم بهتون توی یک خانواده بسیار مسیحی بزرگ شده بود. تمام مدت داستانهایی راجع به عیسی مسیح و مریم مقدس و نمیدونم عیسی بود، موسی بود، کدوم بود با عصاش میزد دریا باز میشد، همش اینجور چیزا رو شنیده بود. پس اصلا براش چیز عجیبی نبود که از یک سفینه دیگه آدم فضایی ها برای من پیغام فرستاده باشن. در واقع میدونید برای جن حالتی بودش که این صدا داره برای من وحی میکنه. در ادامه اون صدا بهش میگفت که باید سیاره ما آدم فضایی ها رو نجات بدیم، ما به کمکت نیاز داریم، تو انتخاب شده ای و توی این مأموریت، توی این مسیر باید یک همدم هم کنار خودت داشته باشی. حالا این همدم کیه؟ رابرته. تو باید با اون همدم مردت تا سن 16 سالگی یک بچه به دنیا بیارید و اگر تا 16 سالگی بچه به دنیا نیاری، خواهر کوچیکترت کرن یهو نابینا میشه، خود جن از روی زمین محو میشه، پودر میشه، کل خانواده‌اش از هم میپاشن و اون یکی خواهرش سوزن باید این مأموریت رو انجام بده و در نهایت هم کل کره زمین از بین میره. ببینید داره روی دوش یک دختر کوچیک 12 ساله مسئولیت نجات دنیا انداخته میشه و این برای ما که از بیرون داریم این پرونده رو میشنویم شاید خیلی عادی به نظر بیاد، اما از نظر منتالی خیلی مسئولیت سنگینیه برای یک بچه. خب اینا توی اون ماشین RVA بودن دیگه. جن بعد از اینکه تمام این حرفا رو میشنوه میره توی اون یکی بخش ماشین و میبینه که رابرت نشسته مثلا اینجوری سرش افتاده زمین، رو به زمین، حالتی که انگار مرده و از سرش هم یه کوچولو داره خون میاد. با ترس و وحشت رابرت رو تکون میده. بعد از چند بار تکون دادن رابرت یهو به هوش میاد و میگه که چی شده، ما کجاییم؟ جن بهش میگه نمیدونم، ولی یه چیز خیلی عجیبی اتفاق افتاده، به حرف من گوش کن. از سمت
آدم فضایی ها یک حرفی به من زده شده، تو میدونی ما کجاییم؟ رابرت بهش میگه نه واقعیت من داشتم رانندگی میکردم، تو خوابیده بودی، خوابت برده بود تو ماشین، داشتم رانندگی میکردم که یهو یه نوری اومد وسط جاده و یه اتفاقهایی افتاد، نور خیلی زیاد شد، زمین شروع کرد لرزیدن، من UFO ها رو دیدم، مثلا به من آدم فضایی ها رو دیدم و بعدش منم از هوش رفتم و الان تو یهو بیدارم کردی. خب خیلی رابرت داشت قشنگ فیلم بازی میکرد و جان همه اینا رو باور میکنه. بهش میگه آره درسته، من با آدم فضایی ها صحبت کردم، من یک مأموریتی دارم، من نصفم آدم نصفم آدم فضاییه و مأموریت من اینه که با تو با هم دیگه تا قبل از 16 سالگی من صاحب بچه شیم وگرنه بلا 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 فلان اتفاقها برای من میفته. رابرت هم شروع میکنه تایید کردن این مأموریت، حالا خودش همه این داستانها رو سرهم کرده بود و به جن میگه تو خیلی اسپشیالی، تو بی‌نظیری، تو پرفکتی، من همیشه اسم میکردم یه چیزی راجع به تو خواسته، پس نگو تو نصفت اصلا آدم نیست و فضایی هستی. جن الان کاملا این داستان رو باور کرده، چون از رابرت هم یک خط داستانی رو شنید که به چیزهایی که خودش شنیده بود خیلی ربط داشت، میتونست باورهاش رو قوی تر کنه. و خب این رو هم فراموش نکنیم که رابرت برای جن مثل یک پدر دوم بود، بسیار رابرت رو قبول داشت، بسیار به رابرت اعتماد داشت و همونطوری که اگه پدر خودش یه چیزی بهش میگفت چشم بسته قبول میکرد، رابرت هم براش اینطوری بود. جن به این نتیجه رسید که من و رابرت باید هر چیز زودتر این کار رو انجام بدیم، باید بچه دارشون. ولی خب یک مشکلی سر راه دارن، اونم این که جن هنوز اصلا به دوران پریودش نرسیده، جن الان قدرت باروری نداره و در واقع هدف رابرت هم این نیست که جن باردار شه، هدفش اینه که جن رو پیش خودش داشته باشه تا بتونه مدام سوء استفاده جنسی انجام بده. جن و رابرت میرن به مکزیک. رابرت تا مکزیک رانندگی میکنه و همونجا با جن ازدواج میکنه. میدونم خیلی براتون عجیبه، جن 12 سالشه، اما اون زمان توی مکزیک طرف اگر بالای 12 سال بود میتونست با یک مرد ازدواج کنه. خیلی قانون عجیبیه، من نمیدونم الان همین قانون هست یا نه. خب فکر میکنم قاعدتا دیگه نباید تو سال 2024 همچین قانونی در مکزیک داشته باشیم، واقعا نمیدونم، اما اون زمان بود. الان 35 روزه که از جن هیچ خبری نیست، خانواده‌اش 35 روزه هیچ خبری ندارن، 35 روزه رابرت با جن توی مکزیک، 35 روزه داره هر شب به این دختر قرص خواب میده، وقتی که جن قرص خواب رو میخوره بهش تجاوز میکنه. راجع به این تجاوزها من یه چیزی بهتون بگم، در این تجاوزها دخول صورت نمیگیره، اما چطوری بود؟ اینطوری بودش که جن کاملا بیهوشه و خب رابرت اندامهای جنسی جن رو لمس میکنه و چنین کارهای کثیف فریکی که از روان من توضیحش خارجه، اما فکر میکنم خودتون پوینت رو گرفتین که دارم راجع به چه جور ارتباطی صحبت میکنم. یعنی یه حالتی که اگر بعداً جن رو پیدا کنن و پزشکی قانونی معاینش کنه، پزشک معاینش کنه، نمیفهمن که جن مورد تجاوز قرار گرفته، چون دخولی براش انجام نشده، اما در واقع این بچه مورد تجاوز قرار گرفته. حالا به تجاوز 1000 تا روش داره، حالا یکیش اینه که مثلا طرف اندام جنسیش رو داخل اندام جنسی شخص حالا مقتول یا قربانی بکنه. تمام این 35 روز رابرت جن رو در طول روز میبرد جاهای مختلف، تفریح میکردن با هم و شب همون بساطی بود که بهتون گفتم، جن رو بیهوش میکرد، به اندامش رو لمس میکرد و خود ارضایی میکرد. روز 35 یا 36 رابرت با برادرش تماس میگیره و به برادرش میگه که با مری و باب تماس بگیر، بهشون بگو که اتهامات رو از روی من بردارن وگرنه هیچ وقت جن رو نمیبینن، چون فهمیده بود که مری و باب با پلیس صحبت کردن، پای FBI وسطه و اتهامات زیادی به رابرت وارد شده. مری و باب خیلی ناراحت بودن از این موضوع، نمیخواستن اتهامات رو از روی رابرت بردارن. رابرت بچه‌شون رو دزدیده بود، فهمیده بودن که بالاخره معنی این پدوفایل متوجه شده بودن که پدوفایل به افرادی میگن که مثلا یه سری دیزایر، یه سری گرایش جنسی به دخترهای جوان دارن. اصلا نمیخواستن این اتهامات رو از روی رابرت بردارن. از اون طرف هم
نمیخواستن حالتی بشه که دیگه جن رو نبینن. به سرعت این موضوع رو به FBI اطلاع میدن. FBI مخالف این بود که شکایتتون رو پس بگیرید و یه کار دیگه ای میکنن. میرن توی دفتر کاری برادر رابرت، اونجا شنود میذارن، به برادرش میگن باید با ما همکاری کنی. FBI هم بود دیگه، نمیتونست برادرش بگه نه نمیخوام همکاری کنم. شنود میذارن و چند بار دیگه ای که رابرت زنگ میزنه، رابرت هر بار زنگ میزد که بپرسه چی شد، اتهامات رو از روی من برمیدارن و یا حتی خیلی جاها حرفش این بود که باب و مری به ما دوتا اجازه ازدواج میدن بعد از اینکه برگردیم. خیلی مغز آدم سود میکشه، خیلی واقعا حرف عجیبیه. تو داری راجع به یک دختر 12 ساله صحبت میکنی، کودک همسری، و میخوای پدر و مادرش به تو اجازه بدن که با بچه 12 سالشون ازدواج کنی. نمیدونم واقعا تو ذهن رابرت چی میگذشت، اما جلوتر بهتون اشاره میکنم رابرت مثل ما به مسائل نگاه نمیکنه، واقعا منطقی نگاه نمیکنه به خاطر مشکلات روانیش. این تماس ها ادامه داشت که بالاخره انقدر شنود انجام میدن و سعی میکنن که لوکیشن رابرت رو پیدا کنن، این اتفاق میفته. میفهمن رابرت مکزیکه، میفهمن تو کدوم لوکیشنه. حالا من 2 روایت متفاوت دارم، هر دو رو براتون میگم. در یک منبع موثقی خوندم که رابرت با جن توی مکزیک توی یک هتلی بودن. FBI میتونه لوکیشن اون هتل رو پیدا کنه، میریزن توی هتل، در هتلشون رو میشکنن، این دوتا رو دستگیر میکنن. در یک فیلمی دیدم، حالا این فیلم هم برای چی میگم فیلم معتبریه، در انتها اسم فیلم رو هم براتون معرفی میکنم، چون که خب این فیلم زندگی نامه جنه و به هر حال یک کسی که کارگردانی یک فیلم به این قوی رو انجام میده نمیاد شایعه و دروغ نشون بده. نمیدونم واقعا کدوم این روایت ها درسته. توی این فیلم نشون میده که این دوتا توی همون ماشین آرویه‌شون بودن که پلیس میاد حمله میکنه بهشون، در اون آرویو باز میکنه، این دوتا رو دستگیر میکنن و میبرن. من به هر حال هر دوتا روایت رو براتون بیان کردم چون هر دو منبع موثق بودن. جن و رابرت رو از هم جدا میکنن، هر کدومشون رو توی 2 سلول جدا میذارن. در حالی که سلول رابرت و جن جدا بود، رابرت یه انگشتر طلایی داشت، حلقه ازدواجش بود. اونو از دستش در میاره، به نگهبانی که داشت شیفت میداد میده و بهش میگه که اجازه بده من فقط چند دقیقه با جن صحبت کنم. نگهبان قبول میکنه. خب ما هم داریم از مکزیک صحبت میکنیم دیگه. رابرت میره توی سلول جن رو بغل میکنه. جن خیلی ترسیده بود، بهش میگه ببین در مورد این حرف‌هایی که شنیدی، در مورد این که آدم فضایی ها تو رو انتخاب کردن، تو نصف انسانی نصف آدم فضایی هستی، هیچ چیزی نباید به هیچ کس بگی، حتی به مادر و پدرت. نباید بگی که ما برنامه داریم که با هم ازدواج کنیم، برنامه داریم که میخوایم با هم بچه دار شیم. قطعا مادر و پدرت میان دنبالت و وقتی ازت پرسیدن که چه اتفاقهایی توی این 30 و خورده روز افتاد، فقط بگو که ما خیلی با هم دیگه تفریح کردیم، فان داشتیم و رابرت بالاخره فهمید که اشتباه کرده، باید منو برگردونه پیش پدر مادر خودم. جن هم قبول میکنه چون میخواست مأموریتش رو به بهترین نحو انجام بده، میخواست از خانواده‌اش محافظت کنه، میخواست از کره زمین و آدمهای روی این کره محافظت کنه. اسم آدم فضایی هایی هم که مثلا جن باهاشون صحبت میکرد یا مثلا رابرت میتونست باهاشون ارتباط برقرار کنه، زترا و زیتا بود. رابرت در ادامه گفت که زترا و زیتا بهش گفتن حق نداره به هیچ مردی نزدیک بشه، حتی به پدرش. اگر که دست هر مردی بهت بخوره در جا بدنت منفجر میشه و تمام این حرفها داره بار خیلی زیادی رو روی دوش یک کودک 12 ساله میذاره. مسئولیت سنگین نجات چند تا سیاره، مثلا نجات کره زمین با یک سیاره‌ای که مخصوص آدم فضایی هاست، مسئولیت این که از خانواده‌اش محافظت کنه، مسئولیت این که دنیا رو باید نجات بده. جن واقعا وحشت کرده بود، تمام مدت گریه میکرد، اما واو به واو حرفهای رابرت رو هم گوش میداد. مادر و پدر جن بالاخره میرسن به مکزیک تا دخترشون رو ببینن و دیگه برن خونه. اولش که جن مادر و پدرش رو دید خیلی هیجان زده شد، بود رفت بغلشون کرد، اما یهو یادش اومد که ای وای من بابامو بغل کردم، من نباید بابامو بغل کنم، و یهو از بغل باب میره اونور، بابو پس میزنه میره کنار. و خب این خیلی برای باب سنگین بود، خیلی دلش شکست، خیلی ناراحت شد. اما بعداً به این نتیجه رسیدن که رابرت ذهن جن رو دستکاری کرده بر علیه پدر خودش. با تراپیست صحبت میکنن، تراپیست هم همین حرفا به باب میزنه، میگه که ببینید ما نمیدونیم تو اون 30 خورده روز برای جن چه اتفاقهایی افتاده، ما نمیدونیم جن چه چیزهایی رو تحمل کرده و بله کسی که آدم ربایی انجام داد
داده، یعنی رابرت، ممکنه که ذهنش رو بر علیه تو که پدرشی پر کرده باشه. جن خیلی تودار شده بود، خیلی تو خودش بود دیگه، از اون دختر شاد و شیطون و شری که اول پرونده واسهتون تعریف کردم، از اون دختر پرنشاط و با هیجان واقعا خبری نبود. میرفت با تراپیست صحبت میکرد، اما بیشتر تو جلسات نشسته بود و حرفی نمیزد، مثلا شاید نقاشی میکشید، حتی به تراپیستش هم چیزی نمیگفت. وقتی که جن رو بدنش رو معاینه میکنه پزشک که ببینن آیا تجاوز بهش صورت گرفته در این مدت یا نه، خب میگن که نه، منفی، تجاوزی خوشبختانه به این بچه صورت نگرفته، در صورتی که من براتون تعریف کردم اینطور نیست. تجاوز صورت گرفته، اما خب به نوع دیگه ای. الان ما توی خط زمانی هستیم که جن کاملا اخلاق و رفتارش تغییر کرده، بسیار ساکت، بسیار تو خودشه. رابرت رو هم به آمریکا برگردوندن و قراره که دادگاه‌ها و محاکمش آغاز شه. البته برای خودش آزادانه میگرده و فقط باید توی جلسات دادگاهش شرکت کنه. در حالی که محاکمه ها میخواد شروع بشه، یک اتفاق عجیبی میفته. همسر رابرت جداگونه با مری و با باب تماس میگیره، با هر کدوم شخصی، و بهشون میگه که ببینید من با رابرت خیلی رابطه بازی دارم و رابرت به من گفته که با شماها ارتباط برقرار کرده. یعنی به باب میگه که رابرت به من گفته که تو براش خود ارضایی انجام دادی. به مری هم میگه رابرت به من گفته که شما با هم توی ماشین سکس کردین. اگر که این اتهامات رو بر ندارید و بخواید دادگاه رو همینطوری ادامه بدید، برای خودتون بد میشه، چون رابرت هم تمام اینا رو توی دادگاه میگه. اخبار این خیانت‌های شما توی خبرگزاری‌ها پخش میشه و از جامعه و از کلیسا طرد میشید. خب این خیلی فشار بزرگی بود روی این خانواده، مخصوصا از همه بیشتر روی پدر جن، باب از همه بیشتر ترسیده بود، چون که میخواستن بهش بگن تو هوموسکسوال هستی و اون زمان هوموسکسوال بودن جرم بود، واقعا از جامعه شخص طرد میشد. مخصوصا اینکه گفتم بهتون بسیار جایگاه مهم و پررنگی توی کلیسا داشتن و حالا فرض کنید که گفته بشه توی کلیسا مثلا پدر این خانواده هوموسکسواله، مادر خانواده هم خیانت کرده به شوهرش. خب خیلی افتضاحه دیگه. برای همین توی دادگاه ها نتونستن موفق پیش برن. یعنی موقعی که به شهادت باب میرسن، باب به من و من میافته، خب چون قسم هم خورده بود به انجیل شروع دادگاهش که حقیقت رو بگه، و خیلی اخبار اینطوری پخش میشه که این آدم هوموسکسواله، این آدم هوموسکسواله. از اون طرف رابرت میاد با این خانواده صحبت میکنه، میگه که من با وکیلم حرف زدم، ببینید ما به هر حال با هم یه زمانی دوست بودیم، نون و نمک خوردیم به قول معروف با هم دیگه، و من خودم رو گناهکار اعلام میکنم. باب و مری هم خیلی خوشحال میشن دیگه، میگن که خب که این آدم سرش به سنگ خورده و بالاخره داره کار درست رو انجام میده. اما در واقع یک سیاست قانونی پشت این موضوع بود. رابرت اگر خودش رو گناهکار اعلام میکرد، و باز هم من اشاره میکنم ببینید هنوز اصطلاح پدوفایل جدیده و حکم خیلی آنچنانی برای یک شخصی که یک کودکی رو دزدیده و تمام مدت بهش تجاوز کرده واقعا وجود نداشت. اگر این آدم اعتراف کنه به این که مثلا حالا فقط یه بچه رو دزدیده، خودش اعتراف به گناهکار بودن بکنه، حکم خیلی خیلی کمتری میگیره و این اتفاق هم میفته. 45 روز بهش زندان میدن و همینطور حکم فدرال پروبیشن، که یعنی چی؟ یعنی مثلا بعد از اینکه از زندان اومد بیرون تمام مدت باید طبق یه سری ضوابط عمل کنه، تحت نظر پلیس، و حتی از اون ایالت هم تا مدت‌ها حق نداره خارج شه. همین یک آدمی که 30 خورده روز یک دختر رو دزدیده، تمام مدت ذهنشو دستکاری کرده، تمام مدت داشته بهش تجاوز میکرده، دارو بهش داده، دراگ بهش داده، بیهوشش کرده، 45 روز حکم گرفت که بره زندان. رابرت بعد از تمام این اتفاقا بازم به کلیسا سر میزد و یه حالتی بود که همه با رابرت دوباره ارتباطشون خوب بود، همه جا میگفت که آره سوء تفاهم شده. یکی از دلایل اصلیش هم این بود که میگفتن بخشش یکی از اصلهای اصلی کلیسا و مسیحیته. باب و مری هم مجبور بودن که همه جا به همه بگن آره کل این ماجرا یک سوء تفاهم بوده، از ترس اینکه اتفاقهایی که بینشون با رابرت صورت گرفته لو نره. از جن هم خواستن تمام این ماجرا رو فراموش کنه، دیگه راجع بهش حرف نزنه، و به این ترتیب دوباره رابرت وارد زندگی اونا شد و به جن نزدیک شد.
یه شب وقتی جان توی اتاقش خوابیده بود با شنیدن صدای آدم فضایی ها دوباره از خواب میپره. صداها بهش میگفتن که از مأموریت نباید دست بکشه، نباید قوانین رو فراموش کنه، باید پیرویشون کنه، نباید هدفش رو فراموش کنه. معلوم نیست که رابرت چطوری تونسته بود وارد خونه اینا بشه یواشکی و دستگاه صدا رو توی اتاق جان بذاره، ولی خب این کاریه که کرده بود. اون دستگاهو گذاشته بود، این تیپ ها باز داشت برای جان پشت سر هم پلی میشد و جنی بود که این حرف ها رو باور میکرد. حتی رابرت یه کار خیلی عجیب کرده بود. ببینید چقدر تو زندگی اینا دخالت میکرد و مری و باب هم اجازه میدادن که دخالت کنه. اتاق جان گفتم اول پرونده اتاقش با یکی از خواهرش یکی بود. اتاقشون رو جدا کرده بود. به جان گفته بود که تو دیگه بزرگ شدی و باید یک اتاق جدا از خودت داشته باشی. خیلی عجیبه ها، یه غریبه بیاد وارد زندگی شما بشه و برای شما و بچه‌هات تعیین کنه که اتاقشون باید چطوری باشه. نمیدونم واقعا باب و مری چطوری این موضوع رو قبول میکردن، ولی به هر حال اتفاقی که افتاده بود. حالا چرا رابرت این کارو کرده بود؟ به خاطر اینکه بتونه توی اتاق با جان تنها باشه و ابیوزهاش رو ادامه بده. یه مقدار دیگه بزنیم جلو و این تایمیو که ما اسکیپ کردیم، تمام مدت رابرت داره برای جان نامه‌های عاشقانه می‌نویسه و جان هم متقابلا داره همین نامه‌ها رو به رابرت برمیگردونه. ببینید دیگه الان رابرت رو به چشم پدر دومش نمیبینه، بلکه به عنوان ناجی زندگیش میبینه، به عنوان یک مردی که توی زندگیش باید باهاشون مأموریت رو ببره جلو. رابرت رو به عنوان عشق زندگیش میدونست و این در حالیه که مادرش هم یک زمانی عاشق رابرت بود. مری متوجه این موضوع میشه. مری بعد از تمام این اتفاقها علاقش رو به رابرت خیلی از دست داده بود. در واقع علاقش به یک نفرت تبدیل شده بود. اما خب میدید که الان دختر خودش هم در رابطه با رابرت داره جوری صحبت میکنه که قشنگ انگار توی یک ریلیشنشیپ عاطفی عاشقیه، حالتی که قبلا خودش با رابرت بود. خیلی براش سنگین بود. تمام مدت تلاش داشت که به جن این رو بفهمونه تو خیلی سنت کمتر از رابرت، شماها دنیاتون خیلی با هم متفاوته. اما جن اصلا این حرفها رو گوش نمیداد، چون کاملا برین واش شده بود. توی یکی از همون روزا رابرت به خونه جن زنگ میزنه. ببینید هنوز رابرت اصرار داشت که من و جن باید با هم ازدواج کنیم، خیلی آدم باید پررو باشه. مری تلفن رو برمیداره و یه ذره با رابرت بحث میکنه. خب میگم خیلی از دست رابرت عصبانی بود، ناراحت بود و اون عشقش یه جورایی به نفرت تبدیل شده بود. توی اون صحبت‌ها از رابرت میپرسه که چرا انقدر اصرار داری با جن ازدواج کنی. رابرت بهش میگه که لطفاً بیا پیشم حضوری با هم صحبت کنیم. مری اولش قبول نمیکنه، اما خب حس کنجکاویش هم خیلی گل کرده بود و دلش میخواست بدونه داستان این که این آدم انقدر اصرار داره با یک دختر 12 13 14 ساله ازدواج کنه واقعا چیه. میره آدرسی که رابرت بهش داده بود، آرویشو توی یه لوکیشنی پارک کرده بود، اون آدرس رو میده. مری میره به اون آدرس، شروع میکنن با هم حرف زدن. رابرت تمام مدت بهش میگه همه اینا الکی بود، همه اینا بهانه بود برای اینکه من بتونم به تو نزدیک شم. من میخواستم جلب توجه تو رو به دست بیارم و همون حرف ها و شستشون مغزی های همیشگی که ما از رابرت با اون زبون چرب و نرمش در طول پرونده دیدیم. این حرفا رو زدن باعث میشه که دوباره بتونه به مری از نظر فیزیکی نزدیک شه. همو بغل میکنن، همو بوس میکنن. حالا مثلا یه چند بار مری خودشو میکشه عقب، ولی خب خیلی هم به رابرت علاقه پیدا کرده بود دیگه و در نهایت منجر به رابطه جنسی میشه بینشون. این رابطه جنسی داشتن همانا و مجدد عاشق رابرت شدن همان. رابرت واقعا زبون چرب و نرمی داشت، خیلی خوب میدونست که چطوری باید ذهن آدم‌ها رو دستکاری کنه. مری احساس میکرد که دوباره عاشق رابرت شده، حرفاش رو باور کرده بود که رابرت اصلا هیچ علاقه‌ای به جن نداره، رابرت پدوفایل نیست. خب یکی از اصلی ترین دلایلی هم که مری انقدر راحت باور کرده بود اون گزارش پزشک بود دیگه. جن رو معاینه کرده بودن و با اطمینان گفته بودن که هیچ تجاوزی به جن صورت نگرفته و مری با خودش میگفت خب این آدم اگر پدوفایل بود 30 خورده روز با جن تنها بود، باید بهش تجاوز میکرد دیگه. نمیدونستن که تجاوز فقط حالا اون چیزی که منم واسه شما تعریف کردم نیست، 1000 تا مدل مختلف داره. به مدت 8 ماه آینده با بهانه‌های مختلف از خونه خارج میشد و میرفت به دیدن رابرت و با هم رابطه جنسی برقرار میکردن.
اما بالاخره یه روز باب از این ارتباط مخفیانه بین این دو نفر مطلع میشه. میاد خونه، خیلی ناراحت بود، به مری میگه من میدونم، من از همه چیز خبر دارم، من میدونم تو با رابرت رابطه جنسی داری. مری خیلی ناراحت میشه، از باب عذرخواهی میکنه و بهش میگه باور کن اصلا انگار من عقلمو از دست داده بودم، من تو رو دوست دارم، من بچه‌هامون رو دوست دارم، این زندگی رو دوست دارم، نمیدونم چرا این کار رو کردم، نمیدونم رابرت واقعا چی توی وجودش داره. حالا مثلا اصطلاحات مذهبی خودشون رو به کار میبرن که این آدم انگار شیطانه و یه جوری اصلا کشش داره ما رو به سمت خودش میکشونه. اما خب باب خیلی ناراحت بود و درخواست طلاق میده. یه مدت از هم برای چند روز جدا زندگی میکنن. مری میره خونه مادرش، پیش مادر و خواهر خودش، و بعد از چند روز وقتی برمیگرده با باب مجدد حرف میزنن و تصمیم میگیرن که این موضوع رو پشت سر بذارن. باب مری رو میبخشه و میگن خیلی خب ما سعی میکنیم بیشتر روی رابطمون کار کنیم. و این در حالیه که مری هنوز از باب خبر نداره که اون شب برای رابرت خود ارضایی کرده با دستش. برای یه مدتی رابرت فیزیکی کنار این خانواده نبود، اما همچنان باهاشون مدام در تماس بود. جن به خاطر رابرت خیلی با خانواده‌اش جر و بحث میکرد. تمام مدت دعوا میکرد، میگفت که من میخوام برم با رابرت زندگی کنم، من میخوام با رابرت ازدواج کنم، شماها متوجه نیستید. و خانواده‌اش فکر میکردن که دچار یک حالا دگرگونی روانی و عشق نوجوانی اشتباه شده. اما ما میدونیم تو سر جن چیه دیگه. جن همش میترسه از این که اگر من این مأموریت رو انجام ندم دنیا از هم میپاشه. خب طبیعتا خانواده‌اش هم خیلی پافشاری میکردن، میگفتن نه ما به هیچ عنوان اجازه نمیدیم تو با این آدم ازدواج کنی. چند هفته بعد از این جر و بحث ها والدین جن دیدن که توی یه روز هیچ خبری ازش نیست. تو اتاقش نبود، تو خونه نبود، همه جا رو میگردن و تو اتاقش یک نوتی پیدا میکنن. توی این نوت جن نوشته بود که چون مادر و پدرش بهش اجازه نمیدن که با رابرت باشه، اون میخواد از خونه فرار کنه و تصمیم خودش رو گرفته. خب این یعنی جن از خونه فرار کرده. بعد از خوندن این یادداشت مری و باب بلافاصله با پلیس تماس میگیرن، با همون مأمور FBI که داشت روی این پرونده کار میکرد. این رو هم بهتون بگم، مأمور FBI که روی این پرونده داره کار میکنه، چون که فقط 45 روز تونستن رابرت رو بندازن زندان و خودش هم خیلی از این حکم ناراحت بود، چون خب حکم رو که اون مأمور FBI نداده بود، قاضی داده بود دیگه. براش یه حالت وسواس شده بود، چون خودش هم بچه داشت. براش یه حالت وسواس شده بود که این شخص پدوفایل رو ما باید بگیریم و بتونیم بندازیمش زندان. برای همین با وجود اینکه مافوقش یک سره بهش میگفتش که ول کنیم پرونده رو، این پرونده حل شد، تموم شد، اون آدم 45 روزش هم افتاد زندان، نمیتونست بیخیال شه. و وقتی باز برای بار دوم خانواده جن باش تماس میگیرن، میگن جن فرار کرده، واقعا میشه گفت به صورت داوطلبانه خارج از تایم اداری تمام مدت برای این خانواده وقت میذاشت تا بتونن جن رو پیدا کنن. باز من یه چیز دیگه راجع به این مأمور بگم. یکی از دلایلی که انقدر دوست داشت به این خانواده کمک کنه، سوای این که میخواست رابرت پدوفایل رو دستگیر کنن، این بود که یه بار یکی از دخترهای خودش چند ساعت دیرتر از اون تایمی که داده بود میاد خونه و کل اون چند ساعت این مأمور FBI داشت میمرد. دل تو دلش نبود، حالش بد شده بود. حتی زنگ میزنه به همکارهاش و میگه که من میخوام احتمالاً گزارش مفقودی دخترم رو بدم. اما دخترش از در بالاخره وارد میشه. خیلی عصبانی میشه، به دخترش میگه کجا بودی تمام این مدت؟ دخترش یه ذره هاج و واج بود که خب بابا من فقط چند ساعت دیر کردم. بهش میگه برو تو اتاقت. و اونجا میفهمه که چه حالی داره آدم وقتی بچهش رو گم کنه، چه حالی داره وقتی آدم فرزندش رو از دست بده. من چند ساعت دخترم دیر اومد، اینجوری حالم بد بود. وای به حال این خانواده که 30 و خورده روز از جن خبر نداشتن. این هم یکی دیگه از دلایلی بود که خیلی تلاش میکرد به این خانواده کمک کنه. حالا الان جن برای بار دوم ناپدید شده، همه دنبالشن. پلیس تحقیقاتش رو شروع میکنه و متوجه میشه که جن پیش رابرت نیست. مأمور مخفی گذاشته بودن برای رابرت، اما خب رابرت رو با دخترهای کم سن و سال دیگه میدیدن اما با جن نمیدیدن. حتی یه جا یکی از اون دخترهایی که سنش خیلی کم بود، واقعا کودک بود، 10-12 ساله بود، رو شناسایی میکنن. با خانواده‌اش، با مادرش میرن صحبت میکنن و میفهمن اوکی رابرت با مادر این دختر در ارتباطه و خب مثلا اومده بود دنبال دخترش که ببرتش این ور اون ور.
اما ما میدونیم دیگه رابرت با آدمهای بالغ وارد ارتباط میشد، با زنهای بالغ، که به دخترهای کوچیکشون بتونه دسترسی داشته باشه. رابرت تمام این مدت ادعا میکرد که از جن خبر نداره. حتی چندین و چند بار با باب و مری تماس گرفت، ازشون پرسید که شماها از جن خبر دارید یا نه. اونا بهش میگفتن ما حرفتو باور نداریم، داری دروغ میگی، جن فرار کرده اومده پیش تو. ولی هی بهشون حرفهای عجیب میزد. بهشون میگفتش که جن اتفاقا با من تماس گرفته، به من نگفته کجاست، ولی داره هیچ هایکینگ میکنه. ببینید خب اون زمان دخترهایی که بیشتر از خونه فرار میکردن یا اگر سکس ورکر بودن هیچ هایکینگ میکردن و هیچ هایکرها خیلی وجهه خوبی نداشتن. خب این برای این خانواده خیلی سنگین بود که دخترشون الان داره هیچ هایکینگ میکنه. یا مثلا توی یک تماس دیگه با مری و باب تماس میگیره، رابرت میگه که جن به من زنگ زده و متاسفانه خیلی شدیداً درگیر اعتیاد شده، داره هروئین مصرف میکنه به چه سنگینی. خب خیلی این تماس ها واقعا حال خانواده جن رو بد کرده بود دیگه. بهتون گفتم پلیس رابرت رو زیر نظر داشت. متوجه شد چند بار تلفنی که رابرت داشته با خانواده باب و مری تماس میگرفته از یک باجه تلفن عمومی توی یه لوکیشنی بوده که شمارش یکسان بوده. این رو هم بگم تو خونه باب و مری شنود گذاشته بودن و میتونستن اینجور چیزا رو بررسی کنن. این باجه تلفن نزدیک یک مدرسه دخترونه شبانه روزی بود توی یک شهر دیگه. پلیس رفت اونجا، از کادر مدرسه پرسید که آیا دانش آموزی به نام جن دارید یا نه و مدرسه گفت که نه، ما همچین دانش آموزی نداریم. اما پلیس بیخیال نمیشه، بیشتر پیگیری میکنه و بالاخره مدرسه بهشون میگه که آره ما یه دانش آموزی این اخیراً بهمون اضافه شده که اسمش جن تابلره، یعنی یه فامیلی دیگه به جن داده بودن. کادر مدرسه به پلیس میگه که پدر این دانش آموز بهشون تاکید کرده که یک مأمور CIA و به خاطر مأموریت هایی که داره باید به لبنان بره، یه سری از افراد دنبالشن، پس اگر هر کسی سراغ اون یا دخترش رو گرفت ما نباید بهشون بگیم چون جونشون در خطره. برای همین ما یه ذره دو دل بودیم که به شما راستشو بگیم یا نگیم. بالاخره موفق میشن جن رو از اون مدرسه برگردونن به خونش. اما اوضاع توی خونه خیلی افتضاح بود. جن رفتارش خیلی بدتر شده بود، همش عصبانی بود، خیلی بیشتر تنها بود، همش تو اتاقش بود، تمام مدت گریه میکرد، بیتابی میکرد، خیلی بد با پدر و مادرش صحبت میکرد، توهین میکرد بهشون. حالا نه که فحش بده، اما خب حرفهای با بی احترامی صحبت میکرد، نوع ادبیاتی که اصلا تو خانواده اونا عادی نبود و گستاخی و بی‌تربیتی به حساب میومد. تمام مدت فکر جن این بودش که من تا قبل از 16 سالگی باید بچه دار شم تا بتونم همه رو نجات بدم و توی این پوینت راجب این مأموریت سنگینی هم که رو دوشش افتاده، مأموریتی که اصلا خیالیه و وجود نداره، نمیتونه با هیچ کس صحبت کنه. همه از بیرون میدیدن که جن داره ذره ذره آب میشه، همیشه چشماش خیس، غذا نمیخوره، همیشه از دست مادر و پدرش به خصوص پدرش باب عصبانیه و خب نمیدونستن دلیلش چیه. پیش تراپیست میفرستادنش، با تراپیست درست صحبت نمیکرد. تلاش میکردن که دوستاش رو دعوت کنن خونش، جن اصلا علاقه نشون نمیداد. حتی چندین و چند بار تلاش کردن دوستهای پسرش رو دعوت کنن که جن بلکه چند تا پسر دیگه ببینه و فکر رابرت از سرش بره بیرون، اما فایده ای نداشت. و برگردیم به رابرت ببینیم سر رابرت چی اومد. بعد از این اتفاق بار دومی که آدم ربایی کرده بود و جن رو دزدیده بود، رابرت رو دستگیر میکنن، میندازن زندان و دقیقاً کمی بعد از اینکه رابرت افتاد زندان، گلفروشی باب منفجر شد، آتیش گرفت. ماجرا از این قراره که رابرت توی زندان 2 نفر رو منیپولیت کرده بود، بهشون گفته بود که گلفروشی رابرت رو باید آتیش بزنن و در ازای این کار به هر کدومشون تا آخر عمر $1000 میده هر هفته. این 2 نفر به جرم آتش زدن زندانی شدن، ولی هیچ وقت نتونستن ثابت کنن که رابرت بهشون این پیشنهاد داده بود. یعنی این حرف رو میزنن اما مدرکی براش نداشتن. خب اون هفته $1000 هم که الاناً کشک بود دیگه، 1 سنت هم گیرشون نیومد. فقط 2 روز 3 روز بعد از آزادی یه کار احمقانه کردن که دوباره بیافتن زندان و باب بیچاره مغازه‌ای که بیشتر از 40 سال توش گل میفروخت رو از دست داد.
دادگاه‌های رابرت شروع میشه. توی دادگاهاش میگه که من تمام مدت توی دوران کودکی و بچگیم توی محیط بسیار بسته‌ای بودم. خانواده‌ام خیلی فکرشون واقعا بسته بود، رفتارشون خیلی افتضاح بود. تو بچگی به من ابیوز شده بود. شما ببینید ابیوزر اعظم، پدوفایل بزرگ داره میگه من تو خانواده بهم ابیوز میشد. کسی که خودش شهادت برادرش هست، شهادت مادر و پدرش هست، به خواهر 6 سالش مدام تجاوز میکرد. آره اینا حرفاش بود و میگه که تمام این اتفاقهای توی دوران کودکیم باعث شدش که من با جن این کار رو بکنم و بخوام بدزدمش. خب طبیعتاً دادگاه اصلا حرفهای رابرت رو قبول نداشت. اما هر چقدر که جن بزرگتر میشد حس میکرد که رابرت دیگه بهش علاقه ای نداره، چون ببینید دیگه جن یک دختر بچه نبود. الان 15 سالش شده. رابرت توی یک آسایشگاه روانی، ننداختنش زندان، حکم دادن که باید بره به یک آسایشگاه روانی. 15 سالش شده و یک مقداری داره به داستان آدمفزایی ها شک میکنه. توی اون دوران با یکی از بچه های مدرسهشون، دبیرستانشون آشنا میشه. از این پسر خوشش میاد، اما خب میدونست که نباید هیچ حسی نسبت بهش پسری پیدا کنه، چون برخلاف حرف ها و مأموریت هایی هست که آدمفزایی ها بهش دادن. حتی یه روز این پسر براش بستنی میخره، میاد بستنی رو بده به جن، دست جن رو میگیره، جن یهو خودش رو میکشونه عقب، بستنی رو پرت میکنه و با گریه از اونجا دور میشه. خب خیلی این رفتار عجیب بود از نظر اون پسر، اما ما میدونیم چه چیزی پشت افکار جنه. باز ما یک مقدار دیگه بزنیم جلو. تولد 16 سالگی جن فرا میرسه. تمام مدت حال جن افتضاح بود. پدر و مادرش برای جن تولد گرفته بودن، دوستاشو دعوت کرده بودن و تنها کسی که توی اون تولد خوشحال نبود و همش چشاش خیس از اشک بود خود جن بود. خیلی برای خانواده‌اش عجیب بود، اما تراپیستشون بهشون گفته بود که ما نمیدونیم جن چه چیزهایی رو پشت سر گذاشته و برای بار دوم آدمربایی براش اتفاق افتاده، صورت گرفته. پس با رفتار عجیب و غریبش کنار بیایید. بالاخره جن راه خودش رو پیدا میکنه. جن تمام فکرش این بود که من الان شمع تولدمو که فوت کنم دنیا میترکه. و اگر خاطرتون باشه گفتم این خانواده 2 سگ هم داشتن دیگه. همون روز تولد جن این 2 سگ زیاد از حد توی گرما بازی کرده بودن، گرما زده میشن، حالشون بد میشه. این سگا رو میبرن به کلینیک، میبرن به وت و جن اینطوری بود که نگاه کن نشونه ها داره شروع میشه، خاک بر سرم، من داره 16 سالم میشه، نتونستم هنوز بچه دارشم با رابرت و الان دونه دونه اطرافیان من دارن آسیب ها بهشون داره شروع میشه. از سگامون شروع شد، سگا مریض شدن رفتن وت. به هر حال بالاخره اون شمع 16 سالگیشو فوت میکنه و با ترس میره توی اتاقش میخوابه. چشماشو میبنده با خیال به این که من دیگه صبح بیدار نمیشم، من میمیرم. صبحش از خواب پا میشه با همون لباسهای جشن تولدش و میبینه که زنده است، هیچ اتفاقی نیفتاده. میره بیرون، پدرش بهش صبح بخیر میگه و به پدرش میگه شماها حالتون خوبه، به خواهرش میگه حالتون خوبه، همه میگن آره ما خیلی عالیم، تو خوبی، خوب استراحت کردی. میگه که سگامون چی شدن؟ پدرش باب میگه مری مادرت رفته که سگا رو از کلینیک بیاره خونه و حالشون خوبه، یه ذره فقط گرما زده شده بودن، حالشون عالیه دارن برمیگردن. خب این موضوع هم یه ذره برای جن عجیب بود که اتفاق خاصی برای سگا نیفتاده بود، سگا حالشون خوبه دارن برمیگردن. چند روز بعد با همون پسری که گفتم تازه باهاش آشنا شده بود، ذره از هم خوششون میومد، اما جن خیلی حریمش رو حفظ میکرد، خیلی فاصلش رو حفظ میکرد، قرار میذارن که با هم برن توی یک مراسم رقصی شرکت کنن. به اون مراسم رقص میرن و این پسر با یه ماشین اومده بود دنبال جن، دستش رو میاره جلوی جن، بهش میگه که دستو بده من مثلا بشونم توی ماشین. جن میاد دست این پسر رو بگیره، یه ذره دودل بود چون رابرت بهش گفته بود نباید دست هیچ پسری بهت بخوره وگرنه بدن تمام موقع منفجر میشه. ولی خب یه مقدار به شک افتاده بود دیگه. با شک و ترس و لرز دست این پسر رو میگیره و میبینه که بدنش منفجر نشد، هیچ اتفاقی هم نیفتاد، زمین و زمان هم به هم دوخته نشد و با خیال راحت سوار ماشین میشه و میره.
اون شب حسابی با این پسر میرقصه، هنوز یه ذره دودل بود، شک داشت، اما وقتی میرسه خونه شروع میکنه به گریه کردن. میاد یک صندوق خیلی بزرگی داشت که تمام نامه‌های عاشقانه و گل‌هایی که رابرت تمام این مدت براش میخرید رو توی اون صندوق گذاشته بود. همه رو شروع میکنه پاره کردن، شروع میکنه از بین بردن، نان استاپ گریه میکرد. مثلا گریهش دست خودش نبود. خواهرش میان توی اتاق بهش میگن چی شده، چرا اینطوری؟ برای خواهرش تعریف میکنه، میگه تمام این مدت رابرت داشت به من دروغ میگفت، من چقدر احمق بودم و همه چیز رو واسه خواهرهاش میگه. بعد از چند ساعت که حسابی با خواهرهاش حرف میزنه، بهش میگن که بیا بریم مثلا به مامان بابا بگو، و میره برای مری و باب هم همه چیز رو تعریف میکنه. مری و باب بعد از اینکه حرفای جن رو میشنون بسیار ناراحت میشن، خیلی گریه میکنن. حالا الان همه چیز براشون روشن شده بود که چرا جن توی سن 12 سالگی اینقدر اصرار داشت که من باید با رابرت ازدواج کنم، من باید با رابرت باشم. اما از همه بدتر مری و باب از خودشون ناراحت بودن، احساس حماقت میکردن چون رابرت تونسته بود تمام اعضای خانواده رو به همین راحتی فریب بده. چند سال بعد این خانواده شروع کردن به صحبت کردن در مورد این موضوع با اطرافیانشون و حتی مری یک کتاب هم راجع به این اتفاق نوشت، مری و جین با هم دیگه. این کتاب توی سال 2003 منتشر شد. حتی بعد از اینکه جن یک فرد بالغ شده بود و توی دهه 30 و 40 زندگیش بود، همچنان در مورد اتفاقاتی که براش افتاده بود به صورت پابلیک صحبت میکرد. رابرت همچنان میرفت سراغش. چقدر این آدم پرروه و چقدر عجیبه که بعد از تمام این کارها همچنان داره آزادانه برای خودش زندگی میکنه. ببینید دوران کودکی و نوجوانی جن کاملا به فنا رفتش. برای همین جن هم تصمیم میگیره که این بار به صورت قانونی خودش این موضوع رو پیگیری کنه و کاری کنه که رابرت هیچ وقت دیگه نتونه بهش نزدیک شه. از رابرت شکایت میکنه، رابرت رو دستگیر میکنن. قرار بودش که براش دادگاه برگزار شه، حتی یک جلسه دادگاه هم برگزار میشه. من یه بخش کوتاهی از دادگاهش رو براتون میذارم. اما بعد از اون جلسه دادگاه رابرت خودکشی میکنه. مقدار خیلی زیادی از یک قرصی رو توی یک کاکتل نوشیدنیش میریزه و میخوره این نوشیدنی و هرگز دیگه بیدار نمیشه. I hope you do see. I hope you do. I cannot believe that you can look me in the eye. You have no soul. Jan, I'm sorry that you feel that way. And I would like to publicly apologize to you for the hurt that I have given you. If you want to apologize, then you should stand up, tell the truth, and serve your time in jail, Mr. Birchtold. بعد از اینکه جن شروع میکنه به صحبت کردن در رابطه با تمام این اتفاقها، همچنان دادگاه‌های رابرت رو با وجود اینکه جون خودش رو گرفته بود ادامه میدن. 6 تا خانوم دیگه میان و اعلام میکنن که ما هم زمانی که کوچیک بودیم رابرت با همون همین کارها رو میکرد و به ما تجاوز میکرد. بعدن وقتی از جن پرسیدن که آیا رابرت رو بخشیدی یا نه، جن جواب میده که بخشش کار سختیه. من یاد گرفتم برای اینکه بتونم ببخشم باید اول به مادر و پدرم کمک کنم تا اونا بتونن خودشون رو ببخشن. در حال حاضر جن 62 ساله است، یک بازیگر، خواننده، رقصنده و البته کیدنپ سروایور. داکیومنتری های زیادی در رابطه با زندگی جن ساخته شده. یک سریال ازش ساختن که من عکس این سریال رو براتون میذارم. مینی سریال کلاً یه سیزن اما بسیار قشنگه. این رو هم بهتون بگم، بعد از اینکه دادگاه‌های جن تموم میشه، به خاطر تمام تجربیات افتضاحی که داشت، به خاطر تمام تلاش‌هایی که کرد، تونست قوانین داخل اون ایالت رو برای افراد پدوفایل تغییر بده و حکم‌های سفت و سخت‌تری رو به این افراد بدن. من عکس کتابی هم که خود جن نوشته بود و در طول کیس واسه‌تون گذاشتم، عکس فیلم رو هم که گذاشتم و پرونده عجیب جن به اتمام رسید. خیلی برای من این بخش داستان
ناراحت کننده بود که رابرت بسیار ترسو بود و به محض اینکه قرار شد کل دنیا راجع به این تجاوزش بشنون نتونست این موضوع رو تحمل کنه و جون خودش رو مثل یک پیس آف شت نمیدونم مثل چی بگم گرفت و خیلی ناراحت کننده بود. دوست داشتم که زنده باشه، دوست داشتم که توی دادگاه ها با همه چشم تو چشم شه، با تک تک اون 6 زن دیگه‌ای که توی دوران کودکی بهشون تجاوز کرده بود چشم تو چشم شه و خجالت بکشه، روزها ماهها و سالها خجالت بکشه، توی زندان اذیت شه. اما خب این اتفاق متاسفانه نیفتاد. بعد از 40 خورده سال بالاخره باب به مری گفتش که چه اتفاقی افتاده بود و برای رابرت مجبور شده بود که خود ارضایی بکنه به خاطر اینکه رابرت بهش همچین حرفهایی رو زده بود و 40 خورده سال باب این موضوع رو تو خودش حمل می‌کرد. میدونم که پرونده امروز مقداری متفاوت بود نسبت به پرونده های قبلیمون، اما من بعد از اینکه کتابش رو خوندم، کتاب جان رو، خیلی برام این موضوع جالب بود. تمام این اتفاقات، رفتم فیلم رو دیدم، سریال رو دیدم، بعد از سریال باز موضوع خیلی برام جالب‌تر شد، بیشتر راجعش تحقیق کردم و لازم دونستم که حتما حداقل در این چنل راجع به این اتفاق صحبت شه. ببینید مهمه در رابطه با این ابیوز ها حرف بزنیم. من یه مقاله میخوندم نوشته بود بیشتر تجاوزهای جنسی به کودکان، بیشتر آزار و اذیت‌های جنسی از سمت آشناها و دوستهای خانوادگی، فامیل و اعضای کلا خانواده اتفاق میفته و نه غریبه ها، چون ما بیشتر به اعضای خانواده و اطرافیانمون اعتماد داریم تا یک غریبه دیگه. دقیقاً چیزی که در این پرونده هم اتفاق افتاده بود. لازم دونستم یک اپیزود رو اختصاص بدم به این ماجرا که اگر شما هم قصد فرزند آوری دارید و یا در حال حاضر کودکی دارید، آگاهتر و هوشیارتر توی زندگیتون اقدام کنید. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. نظراتتون رو در رابطه با این پرونده قطعاً میشنوم. اگر که چنل رو هنوز سابسکرایب نکردید و محتوای جنایی رو دوست دارید، دعوتتون میکنم به زدن دکمه سابسکرایب و ممنونم از تمام حمایت هاتون. مراقب خودتون باشید تا پرونده بعدی. بدرود.